در حال نماز که فکر افراد معمولاً جاهای دیگه هست و اینا، اون جاها همون دنیای اون فرده. اگه اونجا رو بنویسه نسخش همون نمازه. یعنی این نماز، حتی نماز آدم حواس پرت، اثری که داره دوای دردش رو توش نوشته. این اگه فرد برداره و مثلا بگه من تو مالک یوم الدین که گفتم یا یک وقتی رفتم تو مباحثه با آقای فلان، بعد رفتم مثلا سر اجاره منزل، این دنیاش همیناست. اینا رو بنویسه، اول اینا رو باید علاج کنه، فکر نسبت به اینها رو از این ناحیه باید دلش رو آزاد کنه، برای نماز بعدی این کارو بکنه. بعد ممکنه که هر بار یک چیزایی رخ بنماید، چون اینا مرحله بعد شما یه داره که علاقه دارید عده دیگه میاد، ولی نسخه علاقه به دنیا که رأس کل خطیه هست، نسخه اون در نماز دیده میشه. معروف شنیدید گم شده هاشون افراد در نماز پیدا میکنن، چون تو نماز ذهنش هدایت میشه به سمت اون جای درست اون چیز. خود نماز، خود این ماهیت، این اذکار در غیر نماز دو برابر همین هم گفته میشه آثار داره، ولی این اثر این ماهیت مخترعه رو نداره. این ماهیت مخترعه رو نداره.